مایه اصل و نسب در گردش دوران زر است. هر کس صاحب زر است او از همه بالاتر است. دود اگر بالا نشیند قصر شأن و شعله نیست. جای چشم ابرو نگیرد گرچه او بالاتر است. ناکسی گر از کسی بالا نشیند عیب نیست، زانکه خس در روی آب و قعر دریا گوهر است. شست و شاهد هر دو دعوای بزرگی می کنند، پس چرا انگشت کوچک لایق انگشتر است؟ آهن و فولاد از یک کوه می آید برون، آن یکی شمشیر گردد دیگری لعل خر است. کوره اسب از نجابت از پس مادر رود، کوره خر از خریت پیش پیش مادر است. کاکل از بالا بلندی رتبه پیدا نکرد، زلف از افتادگی قابل به مشک و عنبر است. پادشاه مفلس که شد چون مرغ بی بال و پر است. دایما خون می خورد تیغی که صاحب جوهر است. سبزه پامال است در زیر درخت میوه دار، دختر هر کس نجیب افتاد مفتی شوهر است. صاحبا عیب خودت گو عیب مردم را مگو. هر که عیب خود بگوید از همه بالاتر است، از همه بالاتر است. صاحب تبریزی.